به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ، خدایی که سرشار از آرامش است، طرفدار سرسبزی و دانش است، خدایی که از بوی گل بهتر است و از نور باران صمیمی‌تر است. سلام به شمایی که شاید امروز با یک سوال در دل یا یک حس ناشناخته یا یک امید پنهون قراره که همسفر من باشید. بعضی شعرها فقط خونده نمیشه، انگار دری رو باز میکنه به بخشی از وجود اون که مدتها خاموش بوده. غزل حافظی که قراره با هم دیگه بخونیم قصه انسانیه که بین زمین و آسمون، بین دلتنگی و آزادی قراره راه خودشو پیدا کنه. امیدوارم این لحظه برای تو هم فرصتی باشه برای آرومتر شدن دل و روشنتر شدن مسیر زندگیت. خدایا میون شلوغی روزگار به دل من و همسفرام توان شنیدن صدای حقیقت رو عطا کن. اگر چیزی از ما دور شده حکمتشو به ما نشون بده. اگر راهی تازه پیش روی ما قرار گرفته شجاعت قدم برداشتن و نصیبمون کن. خدایا دل ما رو از ترسایی که مانع رشدمون میشه پاک کن. جای اون آرامشی به ما بده که از اعتماد به تو داره سرچشمه میگیره. به زندگی این همسفرای من عشق، فهم، برکت و نشونه هایی رو عطا کن که به سمت بهترین نسخه خودشون هدایت بشن. من سکوت میکنم تا تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 317 از حافظ شیرازی که میگه فاش میگویم و از گفته خود دلشادم، بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم، طایر گلشن قدسم چه دهم شرح فراق که در این دامگه حادثه چون افتادم. من ملک بودم و فردوس بر این جایم بود، آدم آورد در این دیر خرابادم، سایه توبی و دلجویی حور و لب حوض به هوای سر کوی تو برفت از یادم. نیست بر لوح دلم جز الف قامت دوست، چه کنم حرف دگر یاد نداد استادم. کوکب بخت مرا هیچ منجم نشناخت، یارب از مادر گیتی به چه طالع زادم. تا شدم حلقه به گوش در میخانه عشق، هر دم آید غمی از نو به مبارک بادم. میخورد خون دلم مردمک دیده سزاست، که چرا دل به جگرگوشه مردم دادم. پاک کن چهره حافظ به سر زلف ز اشک، ورنه این سیل دمادم ببرد بنیادم. بریم با هم سراغ تعبیر بیت ها و در ادامه هم پیام اصلی و در آخر هم فال این 9 بیتی از لسان و غیب حافظ شیرازی. تو بیت اول حافظ با اطمینان میگه که بدون ترس از قضاوت دیگران حقیقت دل خودم رو میخوام بیان کنم. میگه عاشقه و همین عشق باعث شده که از وابستگی به دنیا و خواسته های زود گذرش رها بشه. چی گفته؟ میگه که فاش میگویم و از گفته خود دلشادم، بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم. این بیت یکی از روشنترین پیام های حافظ درباره اون آزادی واقعی، اون چیزی که شاید خود من دوست دارم تجربهش کنم، اون حقیقت زندگی، اون چیزی که انسان در تمنای به دست آوردنشه، حقیقت دل خودشو داره بیان میکنه. از نگاه حافظ آزادی فقط نداشتن محدودیت‌های بیرونی نیست، گاهی انسان میون تمام فراوونی‌ها اسیره، نگرانه، همش منتظر تایید دیگرانه، همش
به فکر اینه که آیا دیگران چی دارن راجبش میگن، تاییدش میکنن و حمایتش میکنن. حافظ میگه وقتی انسان چیزی عمیق‌تر از منافع شخصی رو پیدا کنه، دیگه همه چیزهای کوچیک قدرتش رو از دست میده. عشق در اینجا فقط عشق زمینی نیست، نیرویی که انسان رو از خودخواهی و ترس و وابستگی جدا میکنه. توی زندگی امروز خیلی از ما به دنبال آزادی هستیم، آزادی از فشارهای روحی، روانی، نگرانی، چک، معامله، قرارداد، بدهی، نمیدونم به دست آوردن، تلاش کردن. اما حافظ یادآوری میکنه که نقطه شروع رهایی از درون انسانه. وقتی ارزش‌های اصلی خودتو بشناسی، کمتر اسیر مقایسه و قضاوت میشی. تو بیت دوم میگه طایر گلشن قدسم چه دهم شرح فراق، که در این دامگه حادثه چون افتادم. میگه من مثل پرنده‌ای از باغ پاکی و معنویت بودم. چجوری میتونم اون درد دوری خودم رو بخوام الان شرح بدم؟ چجوری تو این جهان پر از حادثه و سختی من گرفتار شدم؟ انگار فشارهای دنیا، اون سختی‌های دنیا، اون اتفاقات و حادثه و پیش آمدهای زندگی با اون اصل و اون روح لطیفی که از خودش حافظ سراغ داشته انگار جور در نمیاد. انگار خودش رو یک پرنده آزاد میدونسته که درگیر و گرفتار یک سری از روزمرگی ها شده. حالا یعنی چی؟ حافظ توی این بیت از احساس غریبه بودن روح انسان توی جهان مادی داره سخن میگه. انسان در عمق وجود خودش احساس میکنه برای چیزی بزرگتر از این روزمرگی ها آفریده شده، اما مسیر زندگی گرفتار میکنه آدمو، نگرانی ها، مشکلات و خواسته های فراوون. تا حالا شده با خودت فکر کنی که ما چقدر درگیر این داستان زندگی شدیم؟ بخریم، بپوشیم، بپزیم، استفاده کنیم و باز دنبال بهتر کردنش باشیم، باز به دنبال بالا بردن متراژ خونه باشیم، باز به دنبال عوض کردن مدل ماشین باشیم. فکر کن بهش. بدهی انگار ما داریم برای بانک کار میکنیم، انگار ما باید پول در بیاریم که خیلی اتفاقهای دیگه میفته. بنده الان نمیخوام بگم پول چیز بدیه، تکامل چیز بدیه، اون گرفتاری پشتش. مطمئنم تو انقدر آگاه هستی که من نخوام طولانی تر از این موضوع رو بخوام باز کنم. اون گرفتاری مد نظرشه. حافظ داره میگه که حس خیلی از انسان‌ها توی اینه که انگار گرفتار شدن، ولی با وجود داشتن خیلی از موفقیت‌ها هنوز باز هم انگار معنی زندگی رو درک نکردن. این کمبود همیشه مادی نیست. بعضی موقع انسان آگاه میخواد که اون معنای اصلی رو پیدا کنه دیگه. پیام این بیت برای زندگی انسان مدرن امروز اینه که گاهی باید از خودمون بپرسیم آیا فقط در حال گذروندن روزها هستیم یا واقعا در مسیر چیزی که براش ارزش قائلیم داریم حرکت میکنیم؟ من ملک بودم و فردوس بر این جایم بود، آدم آورد در این دیر خراب آبادم. من جایگاهی بلند داشتم، مثل فرشته ها توی بهشت بودم، اما اومدن آدم باعث شد به این جهان خاکی و پر از سختی بخوام وارد بشم. این بیت اشاره‌ای به داستان آفرینش انسانه، اما حافظ از اون برای بیان یک حقیقت انسانی داره استفاده میکنه. زندگی تو این جهان همراه با تجربه، انتخاب، اشتباه و رشد. گاهی انسان آرزو میکنه که کاش هیچ سختی، هیچ شکست یا هیچ رنجی وجود نداشت، اما حافظ نگاهش متفاوته. میگه همین حضور در این دنیای پیچیده که فرصت شناخت و انتخاب و عاشق شدن و به انسان هم میده، خودش زندگیه. رشد واقعی بدون تجربه کردن اتفاقهای دشوار که شکل نمیگیره. همونطوری که یک انسان با عبور از چالش‌ها پخته تر میشه، روح هم در مسیر زندگی چیزهایی رو میآموزه که در آرامش کامل هرگز نمیتونه تجربه کنه. شاید تا یه حدی پاسخ سوالهای ذهنمون رو گرفتیم بابت گرفتاری‌های روزمرگی.
با این چند بیتی که با هم دیگه معنیش کردیم تقریبا حال و هوای غزل دستگیر شده. چون 9 بیت طولانیه، دوست دارم زودتر بریم تو دل ماجرا، ببینیم پیام اصلیش چیه. حافظ توی این غزل 317 داره انسانی روایت میکنه که انگار در جستجوی چیزی فراتر از خواسته های معمولی زندگی. حافظ از عشق سخن گفت، عشقی که انسان رو از وابستگی های کوچیک جدا میکنه و نگاهشو داره به حقیقت بزرگتری داره میدوزه، چشم میدوزه. تو این غزل عشق فقط یک احساس زودگذر نیست، نیرویی که انسان رو تغییر میده، اون رو از خودخواهی داره رد میکنه، داره دعوتش میکنه برای یک شناخت عمیق‌تر از خودش. حافظ نشون میده که گاهی بزرگترین آزادی انسان زمانی شروع میشه که دیگه دل به چیزی ارزشمندتر از خواسته های ظاهری دنیا بسته. انسان امروز میون سرعت زندگی، میون نگرانی های آینده و تلاش برای رسیدن به موفقیت های بیرونی گاهی از صدای درون خودش فاصله میگیره. ممکنه همه چیز در ظاهر خوب باشه اما در عمق وجود احساس کنه چیزی رو گم کرده. این غزل، این پیام یادآوری میکنه که آرامش واقعی فقط از رسیدن به امکانات بیشتر نیست، بلکه پیدا کردن معنا، شناخت خود و داشتن چیزی ارزشمند برای دوست داشتن اون سرچشمه است. توی روابط کار و تصمیم‌های زندگی زمانی مسیر روشن‌تر میشه که بدونیم چه چیز واقعاً قلب ما رو زنده نگه می‌داره. حافظ تو این پیام به من و تو یاد داد که مسیر عشق و رشد همیشه بدون درد و سختی نیست. پس اینجا من و تو رو به یک پذیرش داره دعوت میکنه. گاهی انسان برای رسیدن به یک حقیقت بزرگتر باید از دلتنگی ها، تغییرها، تجربه ها عبور کنه. اما همین مسیره که انسان رو پخته تر میکنه و بهش میگه که بازی زندگی بدون مشکلات نیست. حافظ توی این غزل در ظاهر از عشق سخن گفت، اما لایه عمیق‌ترش درباره رهایی داره حرف میزنه. انسان معمولا فکر میکنه آزادی یعنی داشتن انتخاب‌های بیشتر، یعنی ثروت بیشتر یا نبودن محدودیت‌ها. اما حافظ گفتم نگاهش متفاوته، میگه گاهی انسان زمانی آزاد میشه که از اسارت ترسا و توقعات دیگران و وابستگی‌های بی‌پایان رها بشه. و اما فال این غزل، اگر این غزل رو به نیت خودت دریافتش کردی، پیامی که برات داره نشونه ای از یک دوره مهم درونیه، دوره‌ای که باید بیشتر به ندای قلبت و ارزش‌های واقعی خودت توجه کنی. این فال میگه شاید زمانمون رسیده که دیگه بین خواسته دیگران که خانواده چی میخواد، پارتنر چی میخواد، همسر چی میخواد، فرزند چی میخواد، اون معلم چی میخواد، اون یکی دوست چی میگه و ناخودآگاه تو این شبکه‌های اجتماعی مواجه میشی با بیشمار ایده و انتخاب. یک کمی وقت بذاری، یک کمی به خودت فکر کنی و یک نگاه عمیق‌تر داشته باشی. اگر در انتظار یک تغییر و تصمیم یا شروعی تازه هستی، حافظ میگه عجله نکن. خیلی از مسیرها آروم آروم شکل میگیرن و بعضی جوابها زمانی پیدا میشه که ذهن از اضطراب فاصله گرفته. توی مسائل عاطفی این فال میگه از احساس عمیق یک نفر به تو داره یک هشدار میده. میگه کنار عشق اهمیت شناخت و آگاهی هم خیلی مهمه. دوست داشتن زیباست اما حفظ ارزش و آرامش بخشی از یک رابطه سالمه. اگر در مسیر کاری یا هدفی شخصی داری برای خودت تلاش میکنی، داری زحمت میکشی، داری وقت میذاری برای این مسیر، این غزل داره یادآوری میکنه که سختی‌های مسیر همیشه نشونه اشتباه بودن راه نیست. تا به یک مانعی برخورد میکنی فکر نکن راه و اشتباه آمدی. گاهی درست زمانی که انسان بیشترین تردید رو داره به خدا در حال نزدیک شدن به مرحله‌ای تازه از رشده.
این فال قرار نیست آینده قطعی رو پیش بینی کنه، بلکه مثل یک آینه داره کمک میکنه که خودت، خواستهات و مسیرت رو واضح تر ببینی. پیام حافظ اینه که چیزی که با عشق و آگاهی و نیت پاک دنبال بشه میتونه انسان رو به شناختی عمیق از خودش برسونه. همینطور این فال امروز انرژی رو داره به سمت صبر رو بررسی میبره تا اون تصمیمات عجولانه. اگه مثلا قصد خرید چیز مهمی داری یا سرمایه گذاری داری، بهتره همه جوانب رو دوباره بررسی کنه. ممکنه به زودی فرصت بهتری پیش بیاد، پس عجله نکن. اگر هم قصد فروش داری، احتمالاً رسیدن پیشنهاد مناسب وجود داره، اما یک کمی صبوری، اونم با سیاست خاص خودش، میتونه نتیجه بهتری رو برات رقم بزنه. برای فال با نیت احساسی هم فال نشون میده که یک آشنایی تازه میتونه زمانی وارد زندگی بشه که کمتر از همیشه منتظرشی. یعنی دقیقاً موقعی که فکرش هم نمی کنی ممکنه یک آشنایی پیش بیاد. این رابطه ممکن از طریق مثلا یک جمع دوستانه، یه فضای کاری یا حتی یک گفتگوی ساده آغاز بشه. پس یکم هوشیار باش. نکته مهم اینه که با ذهنی باز و بدون مقایسه با گذشته پیش بری. انرژی امروز نوعی شروعی آروم آروم اما امیدوار کننده است. اگر خودت هم قدمی برای آشنایی جدید برداری، احتمال شکل گرفتن یک ارتباط صمیمی وجودش خیلی زیاده توی فال امروز. و این بود پیام امروز، فال امروز. هر غزل حافظ سفری به بخشی از وجودمونه، بخشی که شاید در هیاهوی زندگی کمتر فرصت شنیده شدنش رو پیدا میکنیم. این غزل به من و تو یادآوری کرد که عشق فقط رسیدن به یک خواسته نیست. گاهی عشق راهی برای شناخت خودمونه، راهی برای پیدا کردن معنایی عمیق‌تر توی زندگیه. و امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ فارغ از هر نیتی که داشتی تلنگری بهت زده باشه برای یک زندگی بهتر. امیدوارم که حضور خداوند توی زندگیت پررنگ باشه. ساده ترین و صد البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، کانال رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشنات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. اگر انتقاد، پیشنهاد داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات ویدیو هست به من پیام بدی و با من در ارتباط باشی. و اینو بگم و برم، پروردگارا منو به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم رو برهم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.